آیا همچنان باید نگران هوش مصنوعی باشیم؟ توی این ویدیو اصلا نمیخوام در مورد بازار کار و نقش هوش مصنوعی در بیکاری و تهدید مشاغل صحبت کنم. صرفا میخوام در زمینه گرافیک کامپیوتری به یک نکته از هوش مصنوعی اشاره کنم که شاید تا حالا بهش از این زاویه نگاه نکرده باشید. قبل از بیان مطلب اجازه بدید یه پیش زمینه در این مورد داشته باشیم. خب میدونیم که اولین تصویر تولید شده توسط هوش مصنوعی در سال 2014 با هوش مصنوعی گوگل که اون موقع به نام مغز گوگل شناخته میشد تولید شد. این تصویر نه چندان کامل یه سگ سفید با چشمای آبی بود و به صورت خودکار توسط الگوریتم GAN تولید شده در سال 2015 برای اولین بار در یک مقاله منتشر شد. اما اولین تصویر کامل و قابل ملاحظه‌ای که توسط هوش مصنوعی تولید شد به نام پورتری ادموند دیبلامی بود که در سال 2018 تولید شد. این تصویر بر اساس داده‌های هوش مصنوعی از 15,000 تصویر پورتری نقاشی شده از قرن 14 تا قرن 20 میلادی بود. در اون سال هوش مصنوعی نقاشی یکی از پورتره‌های خانواده مجازی به نام بلامی رو بر اساس توضیحات اپراتور ترسیم کرد. سپس با استفاده از اطلاعاتی که اپراتورها به هوش مصنوعی دادن، خانواده این هوش مصنوعی تکمیل شد و یک شجره‌نامه برای اون تولید و تصاویر خاندان این شخصیت مجازی رو نیز تولید کردند. این جدی‌ترین شروع برای تولید تصاویر با توضیحات نوشتاری بود که توسط هوش مصنوعی انجام میشد. به همین دلیل این تصویر در یکی از بزرگترین حراجی‌های هنری جهان 43 برابر چیزی که پیش بینی میشد، یعنی به قیمت 432,000 دلار به فروش رفت. خب همونطور که میبینیم هجوم بی حد و مرز هوش مصنوعی در سال اخیر حداقل از 7-8 سال قبل شروع شده بود، اما امکان تجاری سازی و عمومی شدنش را هنوز پیدا نکرده بودند تا اینکه در سال 2022 انفجار بزرگ تولیدات هوش مصنوعی چنان سر و صدای به پا کرد که دیگه شما کمتر میتونید کسی رو پیدا کنید که یا از هوش مصنوعی استفاده میکنه یا اینکه حداقل در موردش اطلاعات کافی داره. اما در میان همه این نتایج و اتفاقات هوش مصنوعی یک بخش مهم وجود داره که دلیل موجهی برای نگرانی و ترس از هوش مصنوعی مخصوصا در صنعت گرافیک کامپیوتریه. اجازه بدید چند تا ویدیو با هم ببینیم تا موضوع بحث رو بهتر درک کنیم. در سال 1972 اولین فیلم سه‌بعدی انیمیشن رندر شده توسط فرد پارک و اد کاتمول تولید شد و رونمایی شد. این فیلم حرکت یک دست سه‌بعدی بسیار ساده بود، اما در آن زمان چنان تاثیرگذار بود که هالیوود مصمم شد از این روش در تولیدات خودش استفاده بکنه. اد به پیکسار رفت و شروع صنعت سینمای سه‌بعدی یواش یواش از همون تاریخ رقم خورد. اولین فیلم از سری تولیدات گودزیلا در سال 1954 روی پرده سینما رفت و اولین فیلم هالک هم در سال 1977 تولید شد. نسخه تجاری هوش مصنوعی تبدیل متن به تصویر هم تو سال 2022 رونمایی شد. خب حالا این اعداد ارقام یعنی چی؟ نزدیک به 50 سال طول کشید تا صنعت گرافیک کامپیوتری و جلوه‌های ویژه سینمایی از این گودزیلا برسه به این گودزیلا. نزدیک 40 سال طول کشید که از این هالک برسه به این هالک و نزدیک به 40 سال طول کشید که از این انیمیشن برسن به چنین تولیدات فاخری. حالا یه هنرمند و یه متخصص در زمینه گرافیک کامپیوتری باید سالها تلاش کنه، تحقیقات کنه، مطالعه داشته باشه و تمرین کنه تا بتونه یه همچین تصاویری رو تولید کنه. اما وقتی داریم از هوش مصنوعی صحبت میکنیم دیگه بحث 50 سال و 40 سال و 30 سال نیست. ما در کمتر از 1 سال و اگر عادلانه بخوایم صحبت کنیم در کمتر از چند ماه از چنین خروجی هایی، چنین پدیده هایی رو به دست آوردیم، اونم بدون اینکه نیاز داشته باشیم به یک هنرمند یا یک متخصص گرافیک کامپیوتری یا یک طراح. شما برای تولید چنین تصاویری به هیچ ابزاری نیاز ندارید. نیاز ندارید دوربین گرون قیمت داشته باشید یا لنزهای تخصصی. حتی اصلا نیاز نیست یک بار هم پشت دوربین قرار گرفته باشید. شما نیاز ندارید حتی یه بار شبیه سازی گرافیک کامپیوتری انجام داده باشید. نیازی ندارید بدونید منابع نور چیه و چطور باید اونا رو تو صحنه ستاپ کنید.
در مورد شیدرها، متریالها و نحوه کارکرد اونها هیچ اطلاعی نیازی نیست داشته باشید، اما تصور میکنید، تخیل میکنید و اونو به صورت متن به هوش مصنوعی میدید. قسمت ترسناک و نگران کننده موضوع برای من همین شتاب بیش از حده. این که در کمتر از 1 سال با پدیده‌ای روبرو هستیم که نه سالانه و نه ماهانه و نه روزانه، بلکه در هر ساعت در حال بروزرسانیه و داره خودش رو تقویت میکنه. به عنوان مثال در سال 2019 گوگل اعلام کرد به طور روزانه حدوداً 4.5 میلیون گیگابایت از داده های جدید رو به سیستم یادگیری عمیق خودش اضافه میکنه. این داده ها شامل تصاویر، متن، ویدیو و هر چیز دیگه بودن که برای ارتقای هوش مصنوعی گوگل استفاده میشد. بقیه شرکت ها به همین ترتیب داشتن به صورت روزانه و ساعتی خودشونو آموزش میدادن. برای درک بهتر موضوع از شما تقاضا میکنم ویدیوها رو تا انتهای مطلب با دقت نگاه کنید. تمام این ویدیوها توسط هوش مصنوعی از یک متن ساده درست شده، اونم فقط در کمتر از چند ماه بعد از رونمایی رانوی که یک هوش مصنوعی بر پایه انویدیا پیکاسو و به شما اجازه میده از متن یه ویدیو بسازید، یعنی از هیچ. تا اینجای کار هوش مصنوعی ابزار بسیار مفید برای طراحا و 3D آرتیستا بوده، اما همین شتاب بیش از حد باعث میشه که کمی به فکر فرو بریم و بگیم واقعا قرار آینده چی بشه؟ یعنی چند سال دیگه هوش مصنوعی همینجوری یه فرصته یا نه تبدیل میشه به یه تهدید جدی؟ موفق و پیروز باشید.